شاگردای عزیز سلام، امید است که خوش و سرحال باشین و به امید موفقیت ها و پیروزی های هرچه بیشتر شما درس امروز آغاز میکنیم. البته قسمی که خودتان میفهمین، نام خدا ماشاءالله صنف هفتم میباشین، مضمونی که در میخوانین مضمون کیمیا میباشه و موضوعی که امروز بالایش ما و شما صحبت میکنیم توازن معادلات کیمیایی میباشه که به چه شکل ما میتونیم یک معادله کیمیایی را توزین کنیم. خواه برای از اینکه ما این درس را بخوانیم و خوبتر و بهتر یاد گرفته باشیم، ما اهداف آموزشی داریم. یعنی اینی اهدافی که ما سه هدفی که ما نوشته کردیم، این را ما باید چی کنیم؟ داخل درس برآورده کنیم. اهداف آموزشی از شاگردان انتظار می رود تا در پایان تدریس به اهداف ذهن دست یابند. یک، دانستن قانون بقای ماده. قانون بقای ماده مجموعی کتله‌های مواد حاصله یا مسئول تعامل باید به چی باشد؟ باید مساوی به مجموعی کتله‌های مواد تعامل کننده یعنی مواد اولیه می باشد و تطبیقش در توازن معادلات کیمیایی. یعنی ما زمانی که یک معادله کیمیایی رو میخواییم توزین کنیم، باید مجموعی کتله های مواد حاصله یا مسئول تعامل مساوی و برابر به چی باشه؟ به کتله های و مجموعی کتله های مواد تعامل کننده یا مواد حاصله باشه. اگه این مجموعه با هم مساوی نباشن، به هیچ صورت ما و شما یک معادله کیمیایی رو توزین کرده نمیتونیم. دوم، توزیع نمودن چند معادله تعامل ساده و تطبیق قانون تحفظ اتم ها در این عرصه. و دیگه ای که درک نمایند، یعنی شما درک کنید که مواد با هم دیگر به اساس نسبت های معین تعامل میکنند. و ما شما این رو باید بفهمیم که زمانی که ما اتم ها را با هم داخل تعامل کیمیایی میکنیم، چطور یا به نسبت های ساده با هم تعامل میکنند. تا زمانی که امی اتم ها به نسبت های ساده با هم تعامل نکنند، به این صورت توزین صورت نمیگیره و به این صورت ما یک معادله کیمیایی را گفتن نمیتونیم که ما این را توزین کنیم. موضوع درس امروز ما این را امروز ما یک دانه چارتک بسیار مقبول و مختصر برتان جور کردیم. این را بالای تخت نصب میکنیم، از رویش میخوانیم و بعدا بالای موضوعات صحبت میکنیم. البته پیش از اینکه من چهار تا بالای تختم نصب کنم، آیا شما به یاد دارین که درس گذشته ما چی بود؟ بسیار خوب، چی بود؟ تعامل تعویضی بود. آفرین شابا. تعامل تعویضی تعامل میباشه که اتم ها یا مولکول ها با هم تعامل میکنن، جای خود را چنج میکنن یا تبدیل میکنن و مرکبات رو میسازن که دارای خواص به کلی جداگانه یا علیحدہ میباشه. آله ما شما میخوریم که برای از اینکه ما یک معادله کیمیایی را توزین کنیم، برابر کنیم، موادش را مثل یک ترازو با هم برابر کنیم، باید کدام قدم ها را در پیش بگیریم یا کدام مسائل ما باید در پیش بگیریم. در تعاملات کیمیایی کتله مجموعی مواد تعامل کننده مساوی به کتله مجموعی مواد محصول تعامل میباشد. یعنی زمانی که ما یک معادله کیمیایی رو می‌خوایم توزیع کنیم، باید هر دو طرف معادله ما موازنش برقرار باشه. یعنی مجموع کتله‌های مواد حاصله یا مسئول تعامل مساوی به مجموع کتله‌های مواد تعامل کننده یا مواد اولیه باشه. همچنان در یک تعامل کیمیایی مجموع اتم‌های مواد تعامل کننده مساوی به مجموع اتم‌های مسئول تعامل باشه. یعنی به می شکل وقتی که ما یک تعامل کیمیایی رو می خواهیم توزیع کنیم، تعداد اتم ها به دو طرف معادله باید مساوی باشه. یعنی تعداد اتم های چپ تعامل مساوی به تعداد اتم های طرف راست تعامل باشه و در غیر از او به هیچ صورت معادله توزیع نمیشه. اینون اینمی قانون رو قانون چیت میکنن؟ این قانون را به نام قانون تحفظ کتله یا قانون بقای ماده
یاد میکنن. امی که میگم در یک تعامل کیمیایی مجموعی کتله های مواد تعامل کنده مساوی به مجموعی کتله های مواد حاصله باشه و تعداد اتم ها اتم های طرف چپ تعامل مساوی به تعداد اتم های طرف راست تعامل باشه. پس اینمی قانون برام چاد میکنه به نام قانون تحفظ کتله. تحفظ یعنی شدن به نام قانون تحفظ کتله یا قانون بقای ماده یاد میکنم. تا اینجا خب فامیلین؟ فامیده شد؟ آفرین شما، نام خدا، بسیار دخترای زکی سید. خب قسمت بعدیش میخوام. در تعاملات کیمیایی اتم های تشکیل دهنده مرکب یعنی مواد اولیه اتم هایشان چی میکنن؟ طرز روابط خود را، رابطه هایشان که بینشان موجوده، آیا رابطه ساده است؟ آیا رابطه یگانه است؟ آیا رابطه دوگانه است؟ اینمی زمانی که تعامل صورت میگیره تغییرات روابط بین زیاد صورت میگیره که انشاءالله باز شما بخیر در سنف های بعدی را مطالعه میکنین. فعلا بارش من صحبت نمیکنم. تغییر داده و مواد جدید را با روابط خود تشکیل میدن. زمانی که بیان تعامل میکنن جای اتم ها تعویض میشه، روابط به کلی تغییر میکنه، مرکباتی را میسازن که دارای خواص به کلی جداگانه میباشه و مواد جدید را با روابط جدید تشکیل میدن. بنابراین میتوان گفت که در تعاملات کیمیایی قانون بقای کتله و اتم برقرار بوده و باید در یک معادله کیمیایی تعداد اتم های هر عنصر به دو سمت معادله مساوی باشه که این شکل معادله را به نام معادله توزیع شده یاد میگه. یعنی وقتی که ما تعداد اتم ها را به دو طرف معادله مساوی ساختیم این قانون را برمی‌یاد میگیریم به نام قانون توزیع معادله کیمیایی را یاد میگیریم. سوختن کربن مد نظر میگیریم، یعنی زمانی که کربن امرای اکسیژن هوا میسوزه به چه شکل معادله زیر ما توزیع میکنیم که البته معادله را اول ما به شکل مدل و بعدا به شکل سمبولیک نشان میدیم. این حال میره میخوانم برتون همان طوری که در شکل مشاهده میکنین که بعدا ما چارت بند میکنم تعداد اتم های کربن و اکسیژن در مواد تعامل کننده و مسئول تعامل مساوی است، لذا این معادله توزیع شده. خب چون که وقتی که ما تعامل کربن به همراه اکسیژن مد نظر میگیریم و معادلش را توزیع میکنیم پس میگیم که این معادله چی شده؟ توزیع شده. یعنی تعداد اتم های کربن و اکسیژن به طرف چپ و به طرف راست معادله با هم مساوی میشه. این حال من این چارت که بند میکنم شما میتونید که اینمی مدل ها را از خمیر، از گل، از شم شاگردای نازنین به شهر ما و شما گفتیم که تعامل سوختن کربن امرای اکسیژن بد نظر بگیریم. شما بینید کربن که حالت گاز داره به امرای اکسیژن هم که حالت گاز داره تعامل میکنه و تشکیل گاز کربن دای اکساید میکنه. البته میره بروی معادله برتون نشان میدم. کربن که حالت گاز داره امرای اکسیژن ترکیب میشه و تشکیل گاز کربن دای اکساید میکنه که هم حالت گاز دارا میشه. اگر ما شما این معادله را به شکل مدل نشان بدیم ببینید یک اتم کربن بالای دانگه که موره یا هر چیزی که میگن نوشته کردیم کربن جمع یک مولکول اکسیژن دو اتم اکسیژن یک اتم، دیگه اتم، یک مولکول اکسیژن زمانی که با هم تعامل میکنن تشکیل گاز کربن دای اکساید میکنن. ببینین یک اتم اکسیژن اتم کربن در وسط قرار میگیره و باز اتم اکسیژن دومی در این طرف قرار میگیره، تشکیل یک مولکول گاز کربن دای اکساید میکنن. و اگه اینمی مدل را یا اینمی تعامل خوده یعنی مواد تعامل کننده و مواد حاصله رو ما در یک ترازو وزن کنیم، آله میبینی که فعلا با هم مساوی هستند.
چرا؟ چون که مادر ما در حالت توزیع قرار داره، یک اتم کربن اگر ما این را به شکل یک ترازو نشان بدیم، طرف چپ و طرف راست، اینجا پلای ترازو را قرار بدیم، یک اتم کربن است، یک مولکول اکسیژن است، اینجا وقتی که تعامل میکنه این پله باید مساوی به این پله باشه، یا این کف ترازو مساوی باید به این کف ترازو باشه. یک اتم اکسیژن، یک اتم کربن و یک اتم اکسیژن. ببینید پس اون مادر کربن جمع یک مولکول اکسیژن تعامل میکنه CO2 یا کربن دای اکساید میسازه. پس این یک معادله چی؟ معادله توزیع شده کربن با اکسیژن میشه. یعنی شما شاگردای نازنین و دوستاشنی میدانید که همین مدل های کربن و اکسیژن یا هر عنصر دیگه که باشه میتونین از خمیر جور کنین، میتونین از گل جور کنین، بعدا میره دفتر و بارن که خوش شه، بعدا با هم پیوست بدین، هر مدل که خواسته باشین شما میتونین از روی از این مدل جور کنین. به این شکل هرگاه شما خواسته باشین که مدل مولکول آب جور کنین، دو اتم هیدروژن، دو کلوله خمیر یا دو کلوله گل و یا شمع میگیرین، بعدا اینو با هم یک جای میکنین و مدل مولکول آب آماده میشه. خب انشالله شاگردای عزیز این درس فرا گرفتین، یاد گرفتین، میفهم که حتما یاد میگیرین، چون که شاگردای بسیار نام خدا ذکی و هوشیار هستین و گرچه شما اولین سال است که کیمیا میخوانین و سمبول ها و فرمول ها و مرکبات کیمیایی بیا آشنایی پیدا میگیرین، اما از زمانی که من امرای شما خواندیم نام خدا بسیار درجه ذکاوتان عالی و بلند میباشن. آره یک دفعه دیگه ما و شما یک مرور کوتاه میکنیم بالای توازن معادلات کیمیایی. توازن معادلات کیمیایی گفتیم که در تعاملات کیمیایی برزی که ما یک معادل کیمیایی در حالت توازن یا توزیین یا موازنه قرار بدیم، باید مجموع کتله های مواد تعامل کننده مساوی به مجموع کتله های مواد حاصله باشه و یا تعداد اتم های مواد تعامل کننده مساوی باید به تعداد اتم های مواد حاصله یا مسئول تعامل باشه. زمانی که اتم ها داخل تعامل کیمیایی میشن، طبعا روابط هم بینشان چی میکنه؟ تغییر میکنه. تا تعامل کیمیایی صورت نگیره، روابط نمیشکنه، وقتی که روابط نشکست، تعامل به این صورت انجام نمیگیره یا صورت نمیگیره. از او خاطر تعداد اتم ها رول عمده و مهم بازی میکنه و باید تعداد اتم های هر دو عنصر به طرف چپ و راست معادله باید در حالت موازنه یا توازن قرار داشته باشه. مثلا هرگاه ما سوختن کربن مد نظر بگیریم، ما ایره نوشته میکنیم که کربنی که به شکل گاز است امرای اکسیژن تعامل میکنه و تشکیل گاز کربن دای اکساید میکنه. شما میتونید ایره بروی مدل نشان بدین. اگه بروی مدل کار کنین نشان بدین، بسیار خوب یاد گرفته میشنین. یک اتم کربن، دوبنج کربن نوشته کردیم، یک مولکول اکسیژن، ببینین یک اتم دو اتم جمله یک مولکول کربن اکسیژن هم میسازه. این طرف تعامل وقتی که میبینیم یک اتم اکسیژن، کربن و اکسیژن، این مولکول کربن دای اکساید میسازه. به این شکل ما گفتم میتونیم که یک معادله توزیع شده حیثیت کفای ترازو داره. کفه طرف چپ تعامل ترازو و کفه طرف راست ترازو. مواد تعامل کننده را در کفه طرف چپ میندازیم و مواد حاصله یا کربن دای اکساید در کفه طرف راست میندازیم، یعنی کربن جمع اکسیژن تعامل میکنه و تشکیل مرکب کربن دای اکساید یا گاز کربن دای اکساید میکنه. خب آره من بر شما یک سوال کارخانگی میتونم، یک سوال کارخانگی میتونم نوشته کنین. سوال اول،
قانون بقای کتله را در تعامل هیدروژن با اکسیژن در تشکیل مولکول آب بنویسید. البته شما چی میکنین؟ معادله را هم به شکل سمبولیک و هم به شکل حروفی نوشته میکنین. هیدروژن جمع اکسیژن در مدت جرقی برقی تعامل میکن آب میسازه. بعدا تعداد اتم های هیدروژن را میسنجین، اکسیژن را میسنجین. وقتی که دو طرف تعامل تعداد اتم های هیدروژن و اکسیژن با هم برابر و مساوی ساختین، اینی معادله چی میباشه؟ یک معادله توزین شده میباشه. یا قانون بقای کتله را در این تطبیق کنین. و دیگه یک سوال دیگه هم بر شما بتوام. سوال دو من نوشه کنین، بگیرین. خیر من سوال بالای تخته برتان نوشه میکنم، شما هم ایره نوشه کنین. نوشه کنین. سودیم جمع کلورین، سودیم کلوراید تولید میشه. خیلی چیشم نشه میکنم. این در این معادله شما چی میکنین؟ تعداد اتمای سودیم و کلورین حساب میکنین و به این طرف تعامل اگر ضریب ضرورت بود ضریب میتین و اگر توزین شده بود توزین. شاگرده عزیز، انشاءالله درس یاد گرفتین. درس بسیار آموزنده و دلچسب بود و انشاءالله سوالای کارخانگیتان حل میکنین و اگر مشکلی بود باز بران مشکل با ما در میان میبینین. شما را به خداوند بزرگ و متعال میسپارم. ایام به کامتان بند. تشکر. خدا حافظتان.